20 تا 30 سالگی عجیب ترین دهه زندگیه. ما هم میدونیم از زندگی چی میخوایم و هم نمیدونیم دقیقاً دنبال چی هستیم. هم خودمون رو میشناسیم و هم نمیدونیم دقیقاً کی هستیم. هم به اندازه کافی بزرگ شدیم که تصمیمات مهمی بگیریم و هم حس میکنیم هنوز بچه‌ایمون نمیتونیم روی پای خودمون وایسیم. دوست داریم کاری بزرگی انجام بدیم اما فکر میکنیم به اندازه کافی خوب نیستیم و مهارت کافی نداریم. از یه طرفی میگیم بذار کلشو خوش بگذرونم و بزنم به در بیخیالی، اما از یه طرفم میگیم نه، قرار نیست این دور از زندگیمو اینطوری بگذرونم. باید کار کنم، باید پیشرفت کنم، باید آینده خوبی بسازم. گاهی مسیرمون رو گم میکنیم و شک میکنیم به مسیری که اومدیم. توی اون زمان هم دوست داریم جلوی ضرر و زیان بیشتر و هدر رفتن وقتمون رو بگیریم و هم جرأتشو نداریم به خودمون اعتراف کنیم که کل مسیر رو اشتباه اومدیم و همه زحماتمون بی نتیجه موندن. برای بعضیا این چالش از چند سال قبل از 20 سالگی شروع میشه و برای برخی حتی ممکنه تا 35 و یا بالاتر هم ادامه داشته باشه. این دهه مثل پیچ خطرناک وسط جاده زندگیمونه که اگه خوب ردش نکنیم میتونه بقیه عمرمون رو به فنا بده. ولی اگه صحیح و سالم ردش کنیم هم میتونه طی کردن ادامه مسیر رو برامون خیلی لذت بخشتر و راحت تر کنه. اما ما چطوری میتونیم این پیچ خطرناک رو با موفقیت طی کنیم و چطوری باید این دور از زندگی رو جوری طی کنیم که وقتی به سنین بالاتر رسیدیم زندگیمون پر از حسرت و پشیمونی نباشه و زندگی آروم و پر از آسایشی رو برای خودمون و خانواده‌ای که در آینده قرار داشته باشیم بسازیم. نکته‌های زیادی هستن که دونستنشون برای یه فرد 20 ساله نیازه و افراد زیادی هستن که میتونن ما رو توی این مسیر یاری کنن. و همچنین ابزار زیادی هستن که شناخت مسیر رو برامون راحت تر میکنه. اما من میخوام توی این ویدیو به 7 نکته اشاره کنم. 7 نکته ضروری و مهم که هر فردی باید توی این دوره از زندگیش بدونه تا بتونه 20 سالگی خیلی خیلی متفاوت تری رو رقم بزنه و برای 30 و 40 سالگی آمادگی بیشتری داشته باشه. 7 نکته که ندونستنش میتونه باعث هدر رفتن دوران طلایی عمر ما باشه. نکته اول، همه چیزهایی که وارد زندگی ما میشن قرار نیست تا ابد بمونن. شغلی که ما توی 20 سالگی انتخاب میکنیم و یا رشته دانشگاهی که میخونیم قرار نیست سرنوشت ما رو تا آخر رقم بزنه. خیلی‌ها فکر میکنن با شغلشون ازدواج کردن و هیچ حق طلاقی هم ندارن. اما باید اینو بدونین که مهم نیست کجای مسیر قرار دارین. هر وقت فهمیدین مسیرتون اشتباهه باید تغییرش بدین. علاوه بر این توی این دوره خیلی از آدما وارد زندگی ما میشن و میرن. اما باید اینم بدونین که هر کدوم از این افراد دارن داستان زندگی خودشونو مینویسن و ما قرار نیست جزئی از داستان همه باشیم. اما هر رابطه‌ای چه خوب و چه بد چیزای زیادی رو بهمون یاد میده که اگه یه روزی اونی که داستانمون باهاش کامل میشه پیدا شد میتونه خیلی بهمون کمک کنه. و حتی گاهی بعضی از آدما وارد زندگی ما میشن تا فقط بهمون بفهمونن که یه پارتنر و یه دوست خوب چه ویژگی‌هایی رو نباید داشته باشه. نکته دوم، تعادل همیشه بهترین گزینه است. درسته که کار و تلاش و تکمیل تحصیلات و یا هدف گذاری برای رسیدن به موفقیت مهم و ضروریه. اما هیچ وقت نباید این رو فراموش کنیم که یه زمانی رو برای کاهش تنش‌هامون بذاریم. زمانی برای بیرون رفتن با دوستامون یا وقت گذروندن با خانواده و یا انجام یه بازی و سرگرمی، کتاب خوندن یا هر چیزی که بتونه استرستون رو برای مدتی کاهش بده و روانتون رو آروم کنه. پس رعایت تعادل بین کار و تحصیل و تفریح و سرگرمی خیلی مهمه. نکته سوم، شکست بخورید و از تغییر نترسید. شکست دلیل خیلی از شروع نکردن هم همینه. ما فکر می‌کنیم اگه چیز جدیدی رو امتحان کردیم و شکست خوردیم دیگه کار از کار گذشته و دنیا به آخر اومده و تا آخر عمرمون قراره باهاش زندگی کنیم. اما اصلا اینطور نیست. شکست خوردن خیلی چیزا بهمون یاد میده و ما رو به یه آدم با تجربه تر تبدیل میکنه. پس چیزای جدید رو امتحان کنید و از ریسک پذیری نترسید. نکته چهارم، عادتهای خوب رو پرورش بده و از عادتهای بد دوری کن. هر عادتی که توی این دوره از زندگی پرورش بدی معمولا تا دوران بعدی هم باهات میمونه و تاثیر زیادی توی موفقیتت داره. پس سعی کن از عادتهای مخرب دوری کنی و عادتهای سازنده که روح و جسمت رو تقویت میکنن رو دنبال کنی.
نکته پنجم، روی خودتون سرمایه گذاری کنید، نه روی چیزای دیگه. خیلی‌ها توی این سن میرن سراغ سرمایه گذاری بزرگ و چون تجربه زیادی ندارن معمولا توی اولین تلاششون شکست میخورن. اما یه سرمایه گذاری هست که هیچ وقت شکست نمیخوره و اونم سرمایه گذاری روی خودتونه. و سعی کنید تا میتونید مهارت‌های جدید یاد بگیرید و حداقل توی یه مهارت به تخصص برسید و حرفه‌ای بشید. شاید الان ندونین اون مهارت به چه دردتون میخوره و اصلاً به کارتون هم نیاد. اما یه روزی در آینده میفهمین که چرا باید یادش میگرفتید. نکته ششم، بدن و روحمون مهمترین سرمایه‌های زندگی ما هستن. پس ازشون خوب مراقبت کنید. ما همونطور که برای بدنمون ارزش قائلیم و ورزش میکنیم و هر چیزی رو به خوردش نمیدیم، باید برای روحمون هم ارزش قائل بشیم و هر چیزی رو به خوردش ندیم. کتابایی که میخونیم، فیلمهایی که میبینیم و حتی موسیقی که گوش میدیم، غذاهایی که باید کلی به کیفیتش توجه کنیم تا روحمون مسموم نشه. و مهمترین نکته که وجود داره نکته هفتمه. خودتون رو بشناسید. شاید اغراق نباشه اگه بگیم مهمترین کاری که یه فرد توی این سن میتونه انجام بده شناخت خودشه. و کسی که خودش رو نمیشناسه و تلاشی برای شناخت روحش نمیکنه، شاید هیچ کدوم از نکته‌های قبلی هیچ وقت به کارش نیاد. ما باید بدونیم که کی هستیم و درون روحمون جستجو کنیم و بفهمیم که به چه کسی قراره تبدیل بشید. ما باید توی این دوره زیاد سفر کنیم. هم به مکانهای جدید و هم به درون خودمون. سفر کردن به ما چیزای زیادی یاد میده. سفر کردن ما رو با فرهنگ‌های مختلف آشنا میکنه و همینطور با عمیق‌ترین نقاط روحمون. و هر کس توی این دوره یه جوری سفر میکنه. یکی با ماشین و گشتن توی طبیعت، یکی با تنهایی و فکر کردن، یکی با کتاب خوندن، یکی با بودن توی اجتماع و جمع‌های دوستانه، یکی با کار کردن و برخی با روش‌های دیگه. اما مهم اینه که دست از سیر و سفر بر نداریم و بدونیم که حتی اگه گاهی راهمون رو گم کردیم هیچ اشکالی نداره. و اگه یه روزی وسط راه موندی و نفهمیدی به چه سمتی بری، فقط کافیه چشماتو ببندی و به صدای قلبت گوش کنی، چون اون همیشه راه و بلده.